دوستان عزیز، درودها بر شما. اینجایی که میبینید من نشستم و دارم این ویدیو رو ضبط میکنم حیات مسجدیه که تو این 2 روز گذشته توش اقامت داشتم و حیات باصفاییه. از اینجا با شما صحبت میکنم. بحث قبلیمون در مورد پول بود. این ویدیو رو هم احتمالاً آخرین بخشی از این بحث پول هست که میخوام در موردش صحبت کنم. البته بحث در مورد پول بسیار بسیار زیاده، حواشی زیاد داره، ولی بنا به اقتضای فرصت اندکی که داریم در واقع همین اکتفا میکنم و سعی میکنم خلاصه و مختصر نکات مهم رو اشاره بکنم خدمت شما. قبلش میخوام یک حکایت یا لطیفه، حالا اسمش رو هرچی میشه گذاشت، بگم که قسمت آخرش واقعا جدیه و اون اینکه اینو من تو کلاسام بیشتر به دانشجویان اکثرا گفتم، بسیار برای اینکه بسیار نکته مهمی توش نهفته است. میگن که اگر میخوای یک ساعت احساس خوشبختی بکنی، چرت بزن. اگر میخوای یک روز احساس خوشبختی بکنی، باید بری پیکنیک. اگه میخوای یک ماه احساس خوشبختی بکنی، ازدواج کن. و اگر میخوای 1 سال احساس خوشبختی بکنی، باید یک ارث هنگفتی بهت برسه. ولی اگر میخوای 1 عمر احساس خوشبختی بکنی، برو اون کاری رو که دوست داری انجام بده. اون قسمت های قبلیش رو فراموش کنید، اونها بیشتر جوک و لطیفه بودن، ولی این بخش آخرش جدیه و واقعا هم جدیه. اگر میخواهی 1 عمر احساس خوشبختی بکنی، برو اون کاری رو که دوست داری انجام بده. واقعا احساس خوشبختی در همین نکته نهفته است. اونهایی که در تمام زندگیشون دنبال خوشبختی میگشتند و میگردند، خوشبختی رو باید در همین یک جمله و در همین یک نکته بسیار ساده جستجو کرد. ما متاسفانه انسان ها از دوران، حالا از صدها و هزاران سال پیش که بماند، ای ویژه در این دوران روشنگری، در دوران خردگرایی، از اونجایی که به خرد و عقل بشر اعتماد بیش از اندازه کردیم و تمام تخم مرغامون رو گذاشتیم در سبد عقل، گمان کردیم هر چیزی که عقل به ما میگه درسته و با توجه و با عنایت به عقل دل رو گذاشتیم کنار. حالا دل، من اینجا در صدد اون نیستم که دل رو تعریف کنم دل چیه و نمیخوام بگم دل همون قلب تلمبه فیزیکیه. نه، دل هم یه جورایی تو ذهنه، ولی دل اون خواسته ها و نیازهای اساسی و طبیعی و درک و فهم و بینش طبیعی و اساسی ماست که از عمق ناخودآگاهمون ریشه میگیره و به ما در واقع هشدار میده یا ما رو به سمت سوی خاصی سوق میده. و اون ناخودآگاه هم تنها درک و فهم و تجربه های ما در طول زندگیمون و خاطرات دوران کودکی و بقیه چیزا نیست. به قول کارل گوستاو یونگ، این ناخودآگاه یک ناخودآگاه جمعیه، ناخودآگاهی که میراث تمام گذشتگان ماست که به ما منتقل شده و در این ناخودآگاه ما تلمبار هستش. و اینه که وقتی دل ما چیزی میخواد، دل ما یعنی از ناخودآگاه ما برمیخیزه اون خواسته ها و اون گرایش ها و اونها هرچی از درسته و ما به اون دل و به اون دوست داشتنی که از دل برمیخیزه باید بهای بسیار زیادی بدهیم، حتی علیرغم این که اگر با عقل ما جور در نیاد. عقل ما عقلی است که بر اساس شرایط اوضاع احوال و حساب کتاب و 2 تا 4 تا در واقع محاسبه میکنه، ولی دل اون چیزی که
درک و فهم عمیق ما از محیط اطراف خودمون و از دنیا و از تاریخ و از روزگار و خودمون و از انسان ها. در نتیجه وقتی دلمون یک چیزی رو میخواد اون درسته دوستان من. دلمون از عمق وجودمون وقتی یک چیزی میخواد اون درسته و باید بهش توجه کنیم. و اما چرا اینو گفتم در مورد بحث پول؟ دقیقاً به خاطر اینکه پول ما رو از پرداختن به گرایشات دلمون و گرایشات دوست داشتنمون ما رو بر حذر میداره. پول همون چیزی که خودمون ساختیمش ما رو به سمت سوی میبره که برخلاف خواسته های دلمون. نمونهش همین کاری که برای معیشت روزانه انجام میدیم. واقعا من از شما میخوام سوال کنم، از شما دوستان عزیزی که این ویدیو رو و این صحبت ها رو میشنوید، کدام یک از شما کار معیشتی که میکنید، شغل، منظورم شغله، شغلی که دارید که برای معیشت کار میکنید و پول در بیاید تا نان و آب و غذا و محتاج زندگیتون رو تامین کنید، کدام یک از شما واقعا اون کار و شغلی رو برگزیدید که از ته دل بهش علاقه دارید و دوست دارید و ازش لذت میبرید؟ نمیگم نیست، حتما هست، ولی بسیار اندکن کسانی که شغلشون و درآمد معیشتشون از کاری بر بیاد که بهش علاقه دارن و ازش لذت میبرن. لذت بردن یعنی چی؟ لذت بردن یعنی اون کاری که من روزانه انجام میدم مطابق با سرشت و با طبیعت منه. وقتی از یک کاری لذت میبرم، لذت یک پدیده خاص خیلی عجیب و غریبی نیست. لذت یعنی این که من کاری رو انجام میدم که با طبیعت من سازگاره، با سرشت من سازگاره، با وجود من منطبقه. وقتی از یک کاری لذت نمیبرم، رنج میبرم، یعنی اون کار با سرشت و طبیعت و روح و روان من تضاد داره، تناقض داره، منو آزار میده و با روح و سرشت من همخونی نداره. و اون کار متضاد با سرشت منه که ذره ذره روح و روان ما، جسم منو میخوره، از درون میپوسونه منو و منو به انواع اقسام بیماری های روحی و روانی و جسمی مبتلا میکنه. دوستان من، امروز اکثر بیماری هایی که میبینیم، بیماری جسمی، بیماری روحی روانی که بماند، اونا که مستقیما با روح روان ما در ارتباطن، بیماری جسمی رو عرض میکنم. تمام دردهایی که از سر تا نوک انگشتان ما گریبانگیر ما میشه، آقایان محترم پزشکا از اون به عنوان آرتروز و چه یاد میکنند، همه اونها اکثر قریب به اتفاق اونها ریشه و منشأ روحی روانی و اعصاب داره که اونها هم به خاطر کارهایی که ما در طول روز و در طول زندگیمون بر اساس اینکه دوست نداشتیم و علاقه نداشتیم ولی مجبور بودیم انجام بدیم حاصل شدن. و مجبور بودن ما دقیقاً به خاطر پوله. چرا ما مجبوریم روزانه 8 ساعت حداقلش به کاری بپردازیم که بهش علاقه نداریم؟ علتش غیر از پوله؟ علتش غیر از اینکه پول ما رو وادار به انجام دادن این کارها میکنه؟ جز این نیست. این پوله که ما رو وادار میکنه روزانه 8 میلیارد انسان هر روز صبح تا شب، شب تا صبح به دنبال کارهایی برن که اکثریت قریب به اتفاق اونها بهش علاقه ندارن و روح و روان و وجود و هست و نیستشون رو تباه میکنه و به بیماری میکشونه و میپوسونه و زودتر از اون چیزی که باید نابود میکنه و از بین میبره. این پول بر ما حکومت میکنه به معنای راستین کلمه. ما رو قلاده‌ای به گردن ما آویخته پول و ما رو دنبال خودش میکشونه و ما کشون مجبوریم دنبال پول بریم. چاره‌ای نداریم. نان شب غم نان اگر بگذارد. شاملو درست گفته. شعرش رو حتما خوندید. کارهایی که دوست داره میخواد انجام بده ولی میگه غم نان اگر بگذارد. یعنی غم نان که نان از همون پول حاصل میشه نمیذاره اون کارهایی که ما دوست داریم انجام بدیم. انسان ها به دنبال اون کاری که دوست دارن برن. دوستان من،
دوست داشتن ما چیزهای بدی نیست. وقتی یه موقعی صحبت میکنیم با کسایی، من دیدم و شنیدم که اظهار میکنن که مگه آدم هر کاری که دوست داشت باید انجام بده و از این دوست داشتن های ما به عنوان یک کارهای ناشایست تلقی میکنن. نه دوستان من، این گونه نیست. گرایش ها و امیالی که از درون ما و از عمق وجود ما برمیخیزند، هیچ کدوم از اونها اعمال و رفتار ناشایسته نیستند. همه اونها اعمال و رفتار شایسته ای هستند که وجود ما میطلبه و وجود ما به اونها نیازه، طبیعت ما به اونها نیازه. مگر اینکه با طبیعت خودمون سر ناسازگاری داشته باشیم که داریم.